تا حالا نوتلای نخود خوردید؟ بدون شکر، بدون روغن، با پروتئین بالا. نگران نباشید چون اصلا طعم نخود نمیده. با اکوکوک همراه باشید. 1.5 پیمانه نخود پخته شده رو روی دستمال کاغذی بریزید تا کمی رطوبتش گرفته بشه. داخل سینی فر روی کاغذ روغنی بریزید. سی دقیقه داخل فر 220 درجه بذارید تا رست بشه. نخودهای رست شده 6 عدد خرمای بزرگ یا 12 عدد کوچیک، نصف پیمانه پودر کاکائو، 1 پیمانه آب جوش داخل مخلوط کن بریزید. خوب میکس کنید. داخل ظرف و یخچال نگهداری کنید. با این نوتلای مقوی روزتون رو پر انرژی شروع کنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. آیا میدونستید که میتونید با زدن دکمه تانکس در زیر همین ویدیو هر چقدر هم که کوچک باشه به همون کمک مالی کنید و این باعث میشه بتونیم ویدیوهای خیلی با کیفیت‌تر و متنوع‌تری برای شما عزیزان آماده کنیم. با این کمک مالی میتونید کامنتتون رو از بقیه متمایز کنید.